بستری که ما فراهم میکنیم برای همین دو قشر، چون ما فقط این دو قشر مراجعه میکنن و شرکت کننده ی همایش هستن، متفرقه خیلی شرکت نمیکنن. بستر رو طوری فراهم کردیم ما در این همایشمون صبحها پنل های تخصصی داریم، یعنی سرمایه پذیران یا صاحبان صنعت میان پروژه ها و واحد های تولیدی یا فرصت های اقتصادی خودشونو در قالب پنل تخصصی به همراهی چند تا کارشناس میان کاملا برای مستمعین یا شرکت کنندگان یا به عبارتی سرمایه گذاران و سرمایه پذیران که عدد قابل توجهی هستن حضور دارن تشریح میکنن. تقریبا از صبح تا ظهر کارشون فقط چیه؟ پنل های تخصصی، تشریح فرصت های اقتصادی خوده. ما برای اینکه این تشریح که شده و این معرفی که شده نتیجه داشته باشه، بعد از ظهرها، چون ما 2 روز همایشمونه، بعد از ظهرها میزگردهای تجاری یا همون جلسات بی تو بی یا بیزنس تو بیزنس داره. به این صورته که در یک میز، در یک نشست، سرمایه گذار میاد در قالب افسش، در قالب طرح توجیه فنی مالی اقتصادیش میاد پرزنت میکنه خودش در اون میز و سرمایه گذار میاد میشنوه که این پروژه چیست، در چه راستاییه. در صورتی که این سرمایه گذار آمادگی داشته باشه، اینا با هم به یه توافقی میرسن. در این میز ما 2 نفر معمولا از طرف برگزار کننده ی همایش حضور دارن. یکیش نماینده حقوقیه، یک حقوقدان بین المللیه که اگر سرمایه گذار یا سرمایه پذیر خارجی باشن با همون زبان اونا براشون صحبت و ترجمه انجام میده و پیشنویس قرارداد یا تفاهم نامه رو تهیه میکنه و سریعا در مکانی دیگه محلی در نظر گرفته شده در این همایش. از طرف شما این حقوقدان؟ بله، هم حقوقدانش هم مترجم، هر دوتا از طرف ما برگزار میشه. مکانی دیگه داریم که به محض که این سرمایه گذار و سرمایه پذیر به نتیجه میرسن، به توافق میرسن، صریحاً تبدیل به تفاهم نامه یا قرارداد میشه و چاپ میشه و مکان دیگه گلارایی شده و سیستم رسانه و خبرگزاری ها حضور دارن که این تفاهم نامه رو مبادله خواهند کرد. این کلیات برنامه این همایش. پس بنابراین کسی که وارد این همایش میشه، روزی که خارج میشه از این حتما به نتیجه رسیده. اگه سرمایه پذیره یقینا سرمایه گذار یا شریک خودش رو شناسایی میکنه و میاد. اگه سرمایه گذار حتما اون پروژه‌ای که مد نظرشه که میخواد در پروژه ها به این صورت سرمایه گذاری کنه حتما بهش میرسه، چون بیشتر سازمان‌ها، سازمان‌ها، معاونت‌های اقتصادی، سرمایه گذاران پروژه هاشون رو قبل از همایش بیشترشون رو برای ما میفرستن در قالب FS یا همون طرح توجیه فنی مالی اقتصادی برای ما میفرستن که ما آماده میکنیم برای ارائه در همایش.